سرخط خبرها. کشته شدن 30 تن و زخم برداشتن بیش از 300 تن در حمله هراس افکنانه طالبان بر شهر کابل. نگرانی ها از ادامه تمویل و تجهیز هراس افکنان در خاک پاکستان برای گسترش ناامنی و افزایش تلفات زمین لرزه در اکوادور به بیش از 400 تن رسید. با درود بر شما بینندگان مجموعه خبری شبکه جهانی خورشید، امروز سه‌شنبه 31 حمل سال 1395 هجری خورشیدی است که برابر می شود با 19 اپریل سال 2016 میلادی. مشروع خبرها. ضعف در پیشبرد وظایف پلیس سبب وقوع رویداد خونبار دیگر در کابل شد. وزارت امور داخله با پذیرفتن خلاهای کاری پلیس از بررسی رویداد امروز پایتخت خبر می دهد که 30 تن را به کام مرگ فرستاد و بیش از 320 تن دیگر را زخمی ساخت. رئیس اجرایی حکومت به طالبان هشدار می دهد که انتقام گیری از یک ملت برای این گروه سنگین تمام می شود. گزارش از شیرشاه نوابی. کابل بار دیگر با صدای خشن انفجار گواه قربانی دادن شهروندانش بود. 8:45 دقیقه صبح موتر مملو از مواد انفجاری در ایستگاه وسایط در نزدیکی نهاد محافظت رجال برجسته خودش را منفجر می سازد. مهاجم نیز پس از انفجار وارد ساختمان می شود و وحشت برپا می کند. آسمان هم به حال قربانیان این رویداد می گیرد و جاده های مزدحم پل محمود خان گواه سکوت مرگبار است. جاده ها پرخون و جسد های پراگنده در کنار این جاده ها از فاجعه تلخ حکایت می کند. این رویداد علمناک پای رئیس اجرایه را نیز به محل رویداد می کشاند. در همچه یک موقع و در همچه یک حالات است که توقع می ره از تمام سران کشور، از تمام رهبرهای سیاسی کشور که صدای خود در برابر دشمنان افغانستان، دشمن خاک و دشمن مردم ما بلند. مقام های ارشد حکومت می گویند این فاجعه به پاسخ نمی ماند. عبدالله می افزاید منتظر پاسخ رد مخالفان مسلح در روند گفتگوهای صلح بودند تا گام های پسین برداشته شود. چون مسئله واضح بود که دشمن های افغانستان جواب رد داده بودند، به انتظار از این بودیم که چه وقت جواب مثبت از اونا میاد باز ما به دفاع مردم باشیم. این جنگ فعلا تنها در کابل نیست، این جنگ در جهان است. ما که تروریسم جهانی مواجه هستیم. وزارت امور داخله شمار قربانیان رویداد را بیش از 30 کشته و 320 زخمی اعلام می کند و عامل وقوع این رویداد را ضعف در پیشبرد وظایف پلیس می داند. جنایت آشکار جنگی است و جنایت است علیه بشریت و تجاوز آشکار است علیه ملت شریف و فداکار افغانستان. در چند قدمه نهادهای مهم دولتی هراس افغانان خودشان را تا اینجا می رسانند و آخر کار نیز آسیب جدی به نیروهای امنیتی و غیر نظامیان می زنند. گفته می شود که در این رویداد بیش از 200 تن کشته و زخمی شدند. اما پرسش اینجاست که هراس افغانان چگونه خودشان را در محل کاملا امن و محافظت شده می رسانند؟ آیا در پشت پرده دستای دیگری هم کار می کند؟ یا اینکه استخبارات منطقه هنوز هم تلاش دارد تا از هراس افغانان پشتیبانی کند و مردم افغانستان را به خاک خون بکشاند؟ شیرشاه نوابی، تلویزیون خورشید، کابل. طالبان در نبرد رودررو با نیروهای امنیتی کشور شکست خوردند و به همین دلیل حمله های هراس افغانان را انجام می دهند. ریاست جمهوری با بیان این مطلب می افزاید که این عمل هراس افغانان تأثیر بر روحیه نیروهای امنیتی کشور نخواهد گذاشت. سوی دیگر رویداد امروز واکنش رهبران برخی از کشورهای مشمول آمریکا و هند را برانگیخته و آنان این رویداد را نکوهش کردند. گزارش این خبر از شکیب مولوی زاده. حمله انتحاری و تهاجمی بر ریاست رجال برجسته ریاست جمهوری واکنش‌های تندی را در پی داشت. ریاست جمهوری این رویداد را ناشی از شکست دشمن در نبرد رو در رو می‌داند. رویداد تروریستی امروز در شهر کابل نشان واضح از شکست دشمن در جنگ رو در رو با نیروهای امنیتی می‌باشد. این عمل هرگز سبب تضعیف روحیه نیروهای امنیتی و مردم افغانستان نخواهد شد.
از سوی دیگر برخی از اعضای شورای ملی با نکوهش رویداد امروز حکومت را به باد انتقاد میگیرند. اما صلحی که اینا ما را بازی میتن و هر باری که ما میخواهیم صلح شوه، ولی اینا ببینین که باز هم عملات بهاری خود را اعلان کردن طالبا و انفجاراتشان که امروز هم شاهد یک انفجار بودیم. اشان و امروز جرامت که و امروز صلح که و جنگ به بعد دیگر نیی او درگرد دلت امروز لکه غنم واری ریبل کیجو. زخمی های این رویداد که اغلب غیر نظامیانند در مورد چگونگی وقوع حادثه امروز این گونه روایت می کنند. در پارک میکنن جای پارکینگ دیدی که موتر از اون طرف پیدا شد، بالاخره دود سیاه بالا شد، دیوال غردید، هر کسر طرف افتید و فیرکان شروع شد. شیشا افتاد، شیشا بسر مردم زیاف اول شد، فامیلی تعداد زیاف، این بمی شیشا اول شد. این فجاره اوجیلن دیگر نمو نفهمیدیم چی قسم شده، سری ما این فجاره رو بندن کنم. شماری از شهروندان کشور مشمول کارمندان رادیو تلویزیون جهانی خورشید نیست میخواهند با اهدای خون به مجروحان رویداد امروز ادای دین کنند. هر انسانی در وجدان خود و در شرف خود باید این مسئولیت داشته باشد تا برای هموطنان خود خون اهدا بکنه. به خاطر حادثه که رخ داده بود، به خاطر مریضا خون ارائه میکنم. از جانب دیگر سید جمیل سادات رئیس عمومی شبکه جهانی رادیو تلویزیون خورشید همدردی خود را با بازماندگان قربانیان این رویداد ابراز داشته و برای شهدا فردوس برین و به زخمیان این حادثه المناک شفای عاجل از خداوند بزرگ مسلط دارد. گفتنی است برخی از رهبران افغانستان و کشورهای خارجی مشمول حامد کرزی رئیس جمهور پیشین کشور، سفارت پاکستان در افغانستان، نریندرا مودی نخست وزیر هند و شماری دیگر نیز رویداد امروز را نکوهش کرده و آن را بزدلانه دانستند. هرچند طالبان همواره ادعا کردند که تأسیسات نظامی را هدف قرار می دهند، اما شمار زیاد غیر نظامیان در میان قربانیان رویداد امروز خود نشان دهنده این است که هراس افغانان جز به خاک و خون کشیدن مردم بیگناه افغانستان هدف دیگری ندارند. شکیب مولوی زاده، تلویزیون خورشید، شفاخانه امرجنسی. هراس افغانان هنوز هم برای راه اندازی حمله های گوناگون هراس افغانیشان در افغانستان در پاکستان از امکانات خوب برخوردار هستند. سخنگویان وزارت های داخله و دفاع ملی میگویند استخبارات منطقه خواهان تامین صلح در کشور نیست. آنان میافزایند حمله هراس افغانانه امروز در پایتخت نشان دهنده بی‌رحمی طالبان نسبت به غیر نظامیان است. حمله هراس افغانانه‌ای که بار دیگر گلیم غم را در خانه های بسیاری از شهروندان کشور هموار کرد نشان دهنده تمایل طالبان به ادامه دشمنی با شهروندان کشور گفته شده است. اما این گروه برای انجام این گونه حمله ها از کجا اکمال می شوند؟ رهبری نابگونه بسیار آزاد در خاک پاکستان هنوز هم قدرت و توانایی را دارد تا علیه مردم افغانستان توطئه بکنه. اینا همش عوامل زیادی است که میتونه باعث شود که حمله ها در افغانستان اتفاق بفته. زمون د مخالفین او څخه چې ټول دنیا په دې باندې پویږي چې څوک دی هغه نه حمایت کوي او دې ته ادامه ورکړي. اما آیا طالبان با این گونه حمله هایشان به اهداف راهبردیشان خواهند رسید؟ مسیری را که همه ما انتخاب کردیم مسیر حق است. پیش میریم با متجاوزین، با کسایی که از نام اسلام استفاده کرده علی مردم افغانستان جنگ میکنن و طالبان را بدانند که در 20 سال گذشته ناکام بودند و تا 100 سال دیگه هم اگر مبارزه بکنند باز هم با ناکامی روبرو خواهند شد. ادامه نبرد نیروهای امنیتی برای سرکوب گروه‌های هراس افغان به ویژه طالبان در کشور نیست بخشی از گفته‌های این مسئولان امنیتی را تشکیل می‌دهد. منګه په ټول افغانستان کې په مخامخ جګړه کې بریالیتوب نه لرو. با این همه پشتیبانی سیاسیون و شهروندان کشور از نیروهای امنیتی نیز برای نابودی گروه‌های هراس افغان مؤثر خوانده می‌شود، چیزی که مسئولان نهادهای امنیتی به آن تاکید می کنند. پیروزی نیروهای امنیتی در میدان جنگ با طالبان سبب خواهد شد تا حکومت افغانستان در گفتگوهای صلح با این گروه پیروز باشد. رئیس جمهور غنی در دیدار با اعضای شورای ملی می گوید حکومت افغانستان برای گفتگو با طالبان هیچ گونه معامله نخواهد کرد و نیروهای امنیتی در برابر طالبان در میدان نبرد اشتباهات گذشته را تکرار نخواهد کرد. سوی هم اعضای شورای ملی می گویند عدم صداقت پاکستان در گفتگوهای صلح سبب شده تا حکومت نشست‌های چهار جانبه را تحریم کند. رئیس جمهور غنی شام دیروز با اعضای شورای ملی دیدار کرد. در این دیدار در مورد چگونگی گفتگوهای صلح و نبرد نیروهای امنیتی با طالبان گفتگو کرد. تلخ است، اما مردم افغانستان همیشه برای دفاع از این مملکت زهر خوردیم، اما ای خاک نگاه کردیم.
امسال بر 6 ماه این زهر سر ما تعمیل میشه، مگر در آخرش انشالله ابتالا نتیجه صلح پایدار خواهد بود. رئیس جمهور از ناکام بودن پاکستان در برابر حاضر ساختن طالبان سخن زده، میگوید بیشترین گروه های عراس افغان از خاک پاکستان وارد افغانستان میشود. بیاده دیگه مردم برادم گندم صادر میکنند، یک مملکت برای ما توریز صادر میکنند. فرد نخست حکومت تاکید میکند که افغانستان مانع برای گفتگوهای صلح با طالبان ندارد و اما برای پایان اختلاف ها هرگز معامله را انجام نخواهد داد. حکومت افغانستان نشست های چهار جانبه را تحریم کرده و یا فکر میکنند دوباره که کدام راهکار جدیدی که بتونه ما را به مطلوب برسانه بالا کار کنند. برخی از اعضای شورای ملی معتقدند تا زمانی که جهان بر پاکستان فشار وارد نکند گفتگوهای صلح نتیجه نخواهد داد. جامعه جهانی متوجه شدند که آدرس هستی طالبا پاکستان است و اونا متوجه شدند که هیچ وقت با گپای پاکستان رو فریب نخواهد خورد جامعه جهانی. با این همه در حالی از توقف نشست های چهار جانبه گفتگوهای صلح با طالبان سخن زده می شود که پیش از این مقام های پاکستانی گفته بودند که تا پایان ماه اپریل دور پنجم گفتگوهای صلح برگزار خواهد شد. عملیات سرکوب شورشیان در بخش های از شهر کندوز نوقت دیشب آغاز شد و تا هنوز نظامیان کشور چندین کیلومتر پیشروی کرده و هراس افغانان را به عقب راندن. فرمانده زون 808 اسپینغر میگوید نیروهای امنیتی کشور تلاش دارند تا شاهراهای کندوز تخار را نیز برای مسافران باز کنند. با این حال باشندگان کندوز میگویند وضعیت شهرشان اکنون قناعت بخش است، اما از حکومت میخواهند تا حمله ها بر ضد مخالفان مسلح را شدت بخشد. عملیات سرکوب مخالفان مسلح دولت در اطراف شهر کندوز نا وقت دیشب آغاز شد و نظامیان کشور توانستند طالبان را بیشتر از 2 کیلومتر به عقب برانند. شیرعزیز کاموال فرمانده زون 808 اسپینغر در کندوز میگوید از اثر این عملیات نیروهای امنیتی کشور چندین پاسگاه پلیس را پس گرفتند. آقای کاموال میافزاید نیروهای دولتی همچنان تلاش دارند تا جاده عمومی کندوز تخار را نیز باز کنند. پست اول و دوم ای را ما گرفتیم تا قبر گلستان و عملیات جریان داره و انشاءالله امروز تا به خود مرکز ولسوالی را بروی آبیرین و ترافیک باز خواهد. در روزهای پسین دکانها به نحوه در شهر کندوز بسته بود و رفت آمد مردم نیز در این شهر کم رنگ شده بود، اما دیده می شود که امروز وضعیت شهر کندوز دوباره به حالت عادی برگشته است. لغمت هم در وقت ندستید از کندوز آده خانوال در روز فیلن طالبان و کبند در دلار خوشی کسی وضعیت امنیتی لگ زره کسی و خلق به خز رسر لارسی تخار و کندوز و بدخشان تا بغیر لکه بخاطر نه. این به ما کلان فایده نداره. دولتی ما میخوایم دولتی خوب باشه، دولتی آرام باشه، زندگی ما مردم خوب باشه. از دو روز به این سو طالبان حمله های گروهیشان را بر شهر کندوز متوقف ساخته و همکنون ابتکار عمل به دست نیروهای دولتی است. به باور مقام های ارتش و پلیس، نیروهای ویژه ارتش و نیروهای ضربتی در کندوز تصمیم دارند پس از تصفیه این شهر بر پاسگاه های امنیتی مخالفان مسلح دولت نیز یورش ببرند. 70 تا 80% باشندگان کابل با فرهنگ شهرنشینی آشنا نیستند. سرپرست شهرداری کابل افزون بر بیان این موضوع سهل‌انگاری نهادهای امنیتی در امر مبارزه با ساخت و ساز ساختمان‌های غیرقانونی نیز خبر می‌دهد. وی می‌افزاید شرکت‌های ساختمانی و جاده‌سازی که پروژه‌های شهرداری کابل را با کیفیت عملی نمی‌کنند، با آنها پول پرداخت نخواهد شد. انبار کثافات در کوچه‌ها، نبود آبروها، نبود سیستم آبرسانی و ساخت و ساز ساختمان‌های غیر معیاری و غیر قانونی در شهر کابل از شمار موارد است که پای سرپرست شهردار کابل را به مجلس سنا کشاند. یک نهال هم در پارک ما شاندگی نداریم که از اون سرسبزی استفاده کنیم. صرف به خاطر کثافات است که باید در اونجا کثافات جمع‌آوری شود و از تعفن بوی از اون مردم ما مریض شود. ما باید نیروی بحری هم داشته باشیم چون نیروی زمینی است ولی بحری وجود ندارد. به خاطر اینکه سرکا همش که از مملو از آب می باشند. چای آبی آشامیدنی است، به 10 متریش، به 5 متریش سیستم تشنابای دیگه هست که به این راستا باید آدم توجه کنه. پایتخت کشور میزبان بیشتر از 5 میلیون نفر است. اکنون سرپرست شهرداری کابل میگوید عرضه خدمات به افرادی که با فرهنگ شهرنشینی بلدیت ندارند کار مشکل است. اوتیداد از هموطنان ما که از ولایت های افغانستان بنابر مشکلات اقتصادی و امنیتی داخل شهر کابل شدند. بالای 70 تا 80% از اینا با فرهنگ شهری هیچ آشنا نیستند. متاسفانه
زندگی شهر در شهر انسانهای متمدن می خواهد. آقای اکرمی می افزاید زورمندان سبب افزایش نابسامانی ها در بخش تطبیق ماستر پلان شهری شدند و نهادهای امنیتی برای مانی شدن آنها با شهرداری همکاری نمی کنند. شهرداری کابل 3600 کارمند و 260 اراده موتر در بخش تنظیف شهر دارد. سرپرست شهرداری کابل تاکید می کند که در بخش پاک نگه داشتن این شهر تلاش کرده و با ایجاد آبروها در وزیرآباد از جمع شدن آب باران در شهر جلوگیری خواهد شد. بیننده خبرهای جهان بعد از وقفه کوتاه باشید. باز هم خوش آمدید. تلفات زمین لرزه نیرومند چند روز پیش در اکوادور همچنان در حال افزایش است و بر بنیاد تازه ترین آمارها شمار کشته شدگان به بیش از 413 نفر رسیده است. مقام های نجات در این کشور میگویند که به دلیل خرابی برخی از راه ها و پل ها امدادگران امکان دسترسی به مناطق زلزله زده را نداشتند و بسیاری از بازماندگان بدون تجهیزات در جستجوی اعضای خانواده خود هستند. این زمین لرزه قوی ترین زلزله 6 دهه اخیر در این کشور دانسته می شود. در این زمین لرزه بیش از 2000 نفر نیز زخمی شدند. گزارش ها از ژاپن می رسانند که پس از زمین لرزه نیرومند در مناطق جنوب غربی این کشور که در پنجشنبه هفته گذشته روی داد تا اکنون 600 پس لرزه ثبت شده است. این پس لرزه ها سبب شده که بیشتر شهروندان کوماماتو و اویتا با وجود سردی هوا شبها را در بیرون از خانه هایشان سپری کنند. این در حال است که امدادگران همچنان مشغول بیرون آوردن قربانیان از زیر آوار هستند. زندگی در نواحی زلزله زده یا ژاپن هنوز به روند عادی برنگشته و بسیاری مردم برای حفظ جان خود در خیابان ها یا در موترها می خوابند. از ریزش باران‌های شدید و جاری شدن سیل در شهر هیوستون واقع در ایالت تگزاس آمریکا دست کم 5 تن جان باختند. در پی بارش باران مناطق وسیع از این ایالت از جمله شهر هیوستون در آب فرو رفته است. گزارش شده که تنها در منطقه هیوستون بیش از 110,000 واحد مسکونی و بازرگانی بدون برق ماندند. همچنان در پی جاری شدن سیل در راه‌های منتهی به فرودگاه جورج بوش دست کم 410 پرواز لغو شده است. خبرهای اقتصادی را بعد از وقفه کوتاه دنبال کنید. پس از این در عملی شدن پروژه های بزرگ شهرسازی با شرکت های ساختمانی داخلی اولویت داده می شود. وزیر امور شهرسازی و مسکن می گوید فرصت دادن به شرکت های خصوصی داخلی و کار مشترک آنان با شرکت های جهانی از اولویت برنامه های این وزارت است، اما کیفیت بلند کار معیار گزینش شرکت های داخلی خواهد بود. وزارت امور شهرسازی و مسکن با منظور کاهش فساد در پروژه ها و استفاده از مواد ساختمانی داخلی تفاهم نامه ای را با اتحادیه شرکت های ساختمانی امضا کرد. بر بنیاد این تفاهم نامه قرار است وزارت امور شهرسازی امسال در عمل شدن پروژه های بزرگ شهری مانند بازسازی قصر دارالامان و انتقال وزارتخانه ها به ساحه دارالامان سهم بیشتری به شرکت های خصوصی داخلی بدهد، اما با توجه به کیفیت کار بلند این شرکت ها گزینش خواهند شد. این پروژه احتمال دارد که ما داوطلبی بین المللی را اعلان کنیم، چون به خاطر از لحاظ کیفیت، از لحاظ از هر لحاظ ازی باید ما کوشش کنیم که برای شرکت های افغانی را در اولویت قرار میدیم، ولی نه اینکه کیفیت ما مد نظر نگیریم. مسئولان اتحادیه شرکت های ساختمانی افغانستان میگویند در حال حاضر شرکت های ساختمانی داخلی از توانایی های خوبی برخوردارند و می توانند که پروژه های بزرگ حکومت را با معیارهای جهانی و در زمان تعیین شده تکمیل نمایند. اعضای اتحادیه شرکت های ساختمانی که نه تجربه کافی دارند، در مدت 10 سال اضافه است 10 سال با جامعه جهانی کار کردند، با پروژه های بسیار بزرگ کار کردند و این کمپانی اوز ما تجربه بسیار کافی گرفتند. گفتنی است که بخش ساختمانسازی در کشور از شمار بخش های دانسته می شود که در چند سال پسین برای هزارها شهروند زمینه های کار درازمدت را در بخش های